سلام دوستای گلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. یه کاغذ الگو دارین، میتونین این تیکه جلو رو، تیکه پشت رو روی کاغذ الگو در بیارین. من چون که گفتم این کاغذ روغنیایی هست که باهاش آشپزی میکنن و از کم هست، 30 سانت بیشتر نبود و من نمیتونم تیکه پشت رو روش در بیارم دیگه. 2 تا تیکه داره بردم برای جلو، حالا همینو میخوام برای پشت هم استفاده کنم. خب توی پارت قبلی گفتم که این برای اینکه تیکه پشت رو استفاده کنیم، تیکه جلو رو روبروی هم دیگه قرار میدیم، 1-2 سانتی متر، 2.5، هر چقدر خودتون دوست داشته باشین که مثلا برای جلوی کار مثلا جا دکمه و اینا داشته باشین. 2 سانتی متر، 1.5 تا 2 سانتی متر خوب هست. من فقط این تیکه رو میذارم، نمیدونم چقدر میشه، فقط 1.5 میشه. خب من اینو اول یه جایی نگه میدارم با سنجاق. بعد که نگه داشتم دیگه من روی این خطه میرم. حالا شما هم هر چیز داشتین، فوم یا بالش، دوشک، هر چیزی بود که بشه اینا رو سنجاق بزنید توش، خوب میشه. خب اینو هم میذارم دقیقا روبروی این، از پایین و بالا و همه جا چک میکنم که اندازه باشم، کار کج در نیاد. خب این تیکه، الان من این تیکه هم باید این شکلایی که دارم رو هم بچسبونم، چون اینجا قرار نیست خالی بمونه. ما این تیکه رو اضافه کردیم به تیکه پشت که الان تیکه پشت برای ما میشه از اینجا تا اینجا، یعنی این وسط رو هم شامل میشه. این وسط رو که من خالی گذاشتم چون قراره که ما اینجا رو هم بافت بزنیم، وقتی که شکلمون رو اینجا هم بذاریم و روش بافت انجام بدیم. خب اینو میچسبونم. حالا بعد الان میام هر جوری که دوست دارم شکلامو اینجا بذارم، اول این کار رو انجام میدم روی حالت روی کار، روی اصلی کار. بعد که شکل طرح هم مشخص شد و خواستم که اینجوری باشه، اینا رو وارونه میکنم به روی واروی کار و بعد سنجاق میزنم و شروع میکنیم به بافتن. من تیکه جلو رو روی اصلی کار راستش بافتم. حالا کار بد نشد چون اولین بار هم بود من داشتم میبافتم، ولی خب اون قدا هم که انتظار داشتم تمیز در نیامد کار. به خاطر همین دیگه الان میخوام کار رو روی حالت وارونه بذارم و کار رو ببافم. خب اول شکل مورد نظری که میخوام رو در میارم. اینجا چیزایی که داریم رو من حالا فکر کنم به اندازه پشت من آماده دارم دیگه، اینجا میذاریم و شکل در میارم توش. حالا این شکلی که اینجا میبینید همین بافت هست. خب من دیگه حالت بی‌نهایت گذاشتم. این دو تیکه اول و آخر رو به هم گذاشتم، تیکش کوچیک‌تر بوده، اینجوری یکم کوچولوتر بوده. تیکه اول و آخر رو هم دیگه گذاشتم به این صورت، این تیکه ولی اینجا رو نبافتم، بافتم بعد اونم به اونجا بس کردم. حالا اینم آموزش شکل خاصه باز میذارم، هم کار قشنگی هست. اینو زیادی بزرگ بافتم، به نظرم یکم کوچیک‌تر می‌بود خوشگل‌تر می‌شد. حالا مشکلی هم نیست، جای جاش میدم. دیگه کارمون رو به همین صورت روی این میچینیم. وقتی که اونجوری که دلمون خواست کار در اومد، بعد همینجور حالا من اینا رو میچینم، بعد میام با هم دیگه این کارو وارونه میکنم. بهتون میگم که دیگه کارو وارونه می‌کنیم و سنجاق می‌زنیم و شروع می‌کنیم به بافت کار. خیلی خوب دوستان، یه نکته‌ای که من اینجا الان که داشتم کارو وارونه می‌کردم بهش برخوردم، گفتم بهتون بگم. خب وقتی که ما داریم شکلمون رو میذاریم اینجا، این شکلا رو داریم رو حالت رو میذاریم اینجا که بعد وارونش کنیم، بهتر هست که اینو حالا من نمیدونم اسمشو بذارم چی، من بهش میگم این درازا. خب بهتر است اینا رو همون اول وارونه بذاریم، مثل این و این، چون مثل این یکی الان روی اصلیه، وقتی میخوام وارونش کنم نمیدونم باید کار برعکس بشه. به خاطر همین همون اول که داریم همه اینا رو حالت رو قرار میدیم که شکل مورد نظر لباسمون به دست بیاد، اینو همون اول وارونه میذاریم که بعد سخت است که باروش کنی اینجا میگیره و دوباره شکل ما به هم میخوره. پس اینا رو همون اول وارونه میذارم، اینو اینجوری میذارم.
خب اینو وارونه میذارم، ولی بقیه‌شون رو الان چون میخوام ببینم قرار شکل من چطوری در بیاد. من این وسط رو فراموش کرده بودم، این وسط ها هم باید ما شکل بذاریم، نه اینکه ما اینا رو خالی بذاریم، چون بهتون گفتم اینجا هم بافت انجام میشه، وسط کار ما هست و تیکه پشت هست که این وسط پشت هست دیگه. حالا من هنوز شکلی که میخوام به دست نیاوردم، ولی آره گفتم فقط اینا رو هم اول وارونه میذاریم، بعد که دیگه شکل مورد نظرمون به دست آورد، لباسمون دوست داشتیم، طرحی که دوست داشتیم و رو لباسمون گذاشتیم، مثلا فرض کنیم الان اون طرحی هست که من گذاشتم، حالا من دوباره اینا رو تغییر میدم چون که دلم میخواد هنوز در نیومد، مثلا اینجا همش گردریزا هست و این دور و برای یکم بزرگ بیشتر است، با اینا رو درست کنم. بعد خب حالا میخوام اینو بگم. خب اینو که گذاشتیم الان دیدیم که اون چیزی هست که ما دلمون میخواد و از همون اول اینا رو وارونه گذاشته باشیم رو کار که نخوایم دیگه وارونش کنیم. الان میام همه اینا رو وارونه میکنیم برای اینکه میخوایم شروع کنیم به بافت بینشون. خب اینو وارونه میکنم، اینو وارونه میکنم، این وارونه میکنی برعکس میشه، مثلا میشه اینجوری. حالا من اینجوریش میکنم. خب اینم وارونه میکنم، اینم وارونه میکنم، این همش رو وارونه میکنیم. وقتی کار رو وارونه کردیم شروع میکنیم به سنجاق زدن. کل این کار رو سنجاق میزنیم و بعد که سنجاق زدیم شروع میکنیم به بافت اینا که اینا تیکه ها رو به هم دیگه وصل میکنیم. با نخ و سوزن وصل میکنیم. من خودم اون یکی تیکه رو با قلاب وصل کردم. مدل بافتش همون هست، فقط من به جای نخ و سوزن از قلاب استفاده کردم. ولی خب نخ و سوزن کار راحت تر هست. این تیکه پشت رو با نخ و سوزن میخوام وصل کنم. خب همه اینا رو من دیگه وارونه میکنم و مطمئن باشید دیگه که همش رو وارونه گذاشتیم، چون روی اصلی کار ما اون داخل هست که ما واروش کردیم و ما این از روی واروی کار میخوایم این تیکه ها رو به هم دیگه وصل کنیم. خب اینجا که درسته، اینجا خب حالا که کار رو کامل وارونه کردیم و دونه دونه چیزایی که خواستیم هم سر جاش گذاشتیم، حالا سنجاق رو میاریم، سنجاق میاریم و این کار رو وصل میکنیم. توی اینا سنجاق میزنیم، همشون رو سنجاق میزنیم دونه دونه. اینا خیلی سنجاق ما نیاز داریم برای وصل کردن این تیکه ها به هم دیگه. خب من حالا تیکه پشتم بیارم بهتون نشون بدم. تیکه جلو که من گفتم من برای تیکه جلو برای کارم میذارم تمیزتر در بیاد اومدم چیکار کردم. حالا دیگه همه این تیکه ها رو همه اینا رو الان سنجاق می‌باید بزنیم که دیگه بعد شروع کنیم به بافتن. خب برای تیکه جلو هم من این تیکه رو یه بافتی انجام دادم، از اینجا از سرشونه بس کردم تا پایین، اومده تا پایین و این تیکه پایین رو هم گذاشتم. این تیکه پایین شما میتونید حذف کنید، میتونید فقط پایین کار بیارید، ولی من دوست داشتم تیکه پایین رو هم بذارم. برای این برای کار گذاشتم، برای این یکی کارم گذاشتم جلوی کار هست دیگه. این دستگی به شما، سلیقه‌ای که پشت کار رو همینجوری خالی بذارین یا بخواید شبیه این بذارین. حالا خالی هم بذارین حالت گرده و خوشگل هم میشه. و اینو که من بافتم پای بلند هست انجام دادم، ولی فکر میکنم اگه بخوایم این بافت انجام بدیم برای تیکه جلو کار قشنگ‌تر در میاد. حالا من دیگه بافتم با هم دیگه وصلش کردم، ولی بهتون پیشنهاد میکنم اگه خواستین اون تیکه جلو رو برای اون جادو که اون تیکه جلوی کار ببافین این بافت انجام بدین که توی هم پارت قبلی هم گذاشتم. اینایی که هست که از درازا که اینجوری میشه، شما به اندازه از سرشونه تا اون جایی که میخواین تا پایین کار اینو میبافین و با سنجاق وقتی که داریم اینا رو شکل‌ها رو میچینیم تیکه جلو رو هم با سنجاق. من یه ویدیوهای کوتاهی هم از تیکه جلو گرفتم چون اینا روی باکس بود، من حالا خیلی خوبم در نمیاد، ولی خب یه ویدیوهای جزئی دارم و اونا رو هم میذارم که متوجه بشین چیکار کردم. خب کل کارو من سنجاق میزنم، بعد میایم با هم دیگه شروع می‌کنیم به بافت اینا، به وصل کردن این تیکه‌ها به هم دیگه. خیلی خوب، من این کارو سنجاق زدم. حالا بریم با هم دیگه. من دیگه مجبورم اینو روی زمین بدوزم به هم دیگه. خب اول من این نخم خب نخ ضخیمی بود، اومدم یه لایش کردم. یه لایه چون کار پشم هست این نخه پشم بود کنده شد، به خاطر همین من نخ رو دو لایه میکنم. خب یه مقدار نخ میارم، حالا هر چقدر که بخوام، بعد این دو لایه میکنم، دو لاشو خارج میکنم، دو تاش میکنم، دو تایی بر دو تا بر میشه دو تا نخ که من میتونم باهاش کار رو ببافم. حالا من نخمو خیلی هم بلند نمیکنم، نخ رو کوتاه زیاد بلند نمیکنم.
بودن 50-60 سانتی متر میذارم و اینا رو در میارم تو کار. یه سوزن هم نیاز داریم که کار رو ببافیم. خب من اینجا طریق وصلش رو بهتون میگم. یه نخ رو یه سوزن میاریم و این دو که من در آوردم، شما حالا اگه نخ پشم نبود شاید دوست داشته باشه میتونی یه لایه هم استفاده کنیم. خب از یه جای کار ما باید کار رو زیگزاگی ما باید کار رو ببافیم. از یه جایی کار رو شروع میکنیم، هر جایی که دیگه دلتون خواست. حالا من اینجوری بافتم. خب من حالا کار رو از اینجا شروع میکنیم. وارونه کار هستیم و کار خیلی راحته. خب الان من سنجاق کم آوردم، مجبور شدم کم سنجاق بزنم. خب حالا که اینجا هم مثلا میخوام اینجا رو ببافم، سنجاقایی که اونجا هست رو در میارم، اینا رو به فاصله نزدیک سنجاق میزنم که تکون نخوره، من بتونم کار رو تمیز ببافم. مثلا اینجا یه سنجاق میزنم. خب نخ رو ببینم. آره میخوام از اینجا ببافم، برم اینجا، برم اونجا و دور بزنم یا برگردم. حالا بریم با هم دیگه. خب از اینجا از یه بری هر جایی که کار بود سوزن رو وارد میکنم و کار رو 2 تا گره میدم، 1 و 2. کار ما به صورت زیگزاگی بافته میشه. خب زیگزاگ یعنی از اینجا میره اینجا، اینجا میاد اینجا، اونجا اینجا، اینجوری میره کار. حالا اینجا هستم، میرم اینجا، حالت 7-8 هم فکر کنم اون زیگزاگی. خب بعد که اینو از تو اون در آوردم، خب به این صورت دقت کنید، این نخ رو، این سوزن رو از زیر این کار در میارم به این صورت یه بار. خب بعد اینو میگیرم دوباره یه بار دیگه این کار رو انجام میدم، 2 تا 3 بار این کار رو انجام میدم. میخوام حالت لونه زنبوری در بیاد بافتم. من برای تیکه جلوی یه تیکش انجام ندادم، زیگزاگی در اومد، برای یه تیکش انجام دادم، زنبوری شد، کار خیلی قشنگ تر شد. خب حالا من اینجام، حالا من اینجا که هستم میخوام برم رو این یکی، یعنی هی دارم میرم جلو، حالت 8 دیگه به این گوشه جلو لبه کار من وصل میکنم کارم رو. خب الان که دوباره این کار کردم، دوباره سوزن رو میگیریم کار رو که کار شل نشه. خب یه بار دیگه 2 تا 3 بار این کار رو انجام میدم، 2 و 3. حالا میخوام برم روی این یکی، دوباره میرم اینجا، اینجا نیاز دارم هنوز سنجاق بزنم که کار تکون نخوره. سنجاق اینجا رو قرض میگیرم و چند تا اینجا محکم میزنم. وقت کارم بافته شد دیگه سنجاق هم میتونم در بیارم. خب حالا رفتم اینو بافتم. خب حالا که اینو بافتم باید سوزن رو فرو کنم تو اون یکی، از زیر این نخم باید درش بیارم حتما که گره نخوره. اگه از زیر اون نخ درش نیارم گره میخوره. فکر کنم یه دونه اولین برای من گره خورد، زیر نخ درش نیاوردم. من اولش که برای اون تیکه جلو بافتم کار خیلی گیج کننده شد برام، ولی الان یه تیکه جلو رو که دیگه بافتم کار خیلی راحته. و بافت ایرلندی به نظر سخت میاد ولی واقعا راحته و لذت بخشه. خب حالا اینو به این صورت 2 تا 3 بار انجام میدیم، میرم رو اون یکی. خب غلاف فرو که حتما از زیر این نخ درش میارم، اگر روی نخ بره حالت گره، کار گره میخوره. به این صورت حالا کارو میگیرم دوباره از زیر 2 تاش در میارم، هم از زیر هم از رو. 1 2 یا 3 تا، بعضی جاها 3 تا میزنم، بعضی جاها 2 تا میزنم. خب حالا میرم رو این یکی. حالا از
این یکی اونجا هم نیاز هست من یه سنجاق بچسبونم کار محکم بشه. خب دوباره اینو از زیر این و از زیر این یکی از زیر دوتاش خارج میکنم. 1 2 تا میارم. اینجا فضا خیلی کم هست دیگه، من 3 تا نمیارم، من 2 تا میارم. حالا میرم رو اون یکی، اینجا بافتم رو انجام میدم، دوباره رو لبه کارو میبافم. حالا من یه دونه دیگه لباس دارم بافت ایرلندی انجام میدم، اونم خیلی خوشگل هست، ولی خب چون که من 1 یا 2 تا کار با هم انجام نمیدم، بودن 20 تا 30 تا کار رو شروع میکنم به بافتن. خب اینم که آوردم اینجا، از زیر این و از زیر اون، از زیر دوتاش در میاریم. 1 از زیر دوتاش، هم این هم اون، از زیر این دوتا با در بیان. حالا از زیر اون یکی در نیا، خودتون متوجه میشی که گره میخوره. حالا 2 تا میارم چون این دوتا به هم دیگه وصلن، این دوتا به هم وصلن و دیگه من نیازی ندارم این تیکه رو زیگزاگی بزنم. میرم توی این که چسبیده به این یه دونه من اینجا میبافم. خب بعد به فاصله همون اینجا رو من دیگه نخو نمیپیچونم، چون من اینجا دیگه این تیکه کارم به هم دیگه چسبیده است. 7-8 معمولی، همون زیگزاگی معمولی میبافم، میرم این تیکه که چسبیده. خب رسیدم به اینجا که فضا دارم، اینجا که فضا دارم دیگه اینو میچسبونم، این نخی که آوردم و این نخ، سوزنم رو از زیر دوتاش خارج میکنم. 2 تا 3 تا من دوباره انجام میدم. 1 و 2. خب دوباره انجام دادم. حالا کار میرم روی این یکی، اینجا یکم فضا دارم. خب تو گوشه لبه کار سوزن رو وارد میکنم. خب به این صورت هست. حالا سوزن رو از زیر این و از زیر اونی که تو دستم هست، از زیر دوتاش خارج میکنم. 1 یه جاهایی هم من یه دونه میپیچونم دور قلاب، یه جاهایی هم نمیپیچونم، مثل اون 2 تا تیکه که به هم چسبیده بودن. دیگه خودتون یه ذره که اینو ببافین کار دستتون میاد. حالا میرم اینجا، دوباره از زیر اون و از زیر این خارج کنم. اینجا مثلا یه دونه بافتم، دوباره میام اینجا رو لبه دوباره از زیر این نخ و از زیر این نخ، از زیر دوتاش کار رو خارج میکنم. اینجا 3 تا انجام میدم، چون این زیگزاگ الان بزرگ هست و من میخوام یکم کار بیاد پایین تر و ریزتر به نظر بیاد. خب این کار انجام دادم. حالا میرم توی این یکی، حالا اینجا هم اینجا فاصله زیاده، فضا زیاده، من اینجا دیگه نمیام، رو این زدم الان دیگه نمیام اینجا. اگه اینجا بیام این شکلی میشه، من دوست ندارم. به جایی که بیام اینجا رو یه بار دیگه هم نخ میذارم، یه ذره کارم بیاد جلوتر به این صورت. حالا میرم تو همون خونه، میرم اون برتر دیگه، سلیقه‌ایه، شما میتونین برین یه ور دیگه. خب بعد که این اومدم اینجا، دوباره از زیر این و از زیر این نخ رو رد میکنم. 1 اینجا هم چون چسبیده من 3 بار رد میکنم، وقتایی هم 4 بار اگه لازم باشه. خب میبینید الان واسه هم حالت
فضادار شد. حالا میرم فضای بعدی، دوباره تو همون خونه کار رو انجام میدم، توی همین کار دیگه. اینو من خودم دیگه بافتم، اینا رو اومد تو دستم. حالا اولاشم با خیلی هم زیاد به چشم نمیاد، چون اون تیکه جلو هم من این کار رو انجام ندادم دیگه. تو روی تیکه دومی، یعنی سمت چپ یا راست، یکی از این تیکه ها اینجوری کار کردم، قشنگتر شد کار دیگه. یه دونه لباس ببافیم، دونه دوم کار خیلی تمیز در میاد. خب اینم دوباره میرم اینجا دیگه. الان من فقط اینجا دور زدم دیگه، اونجا نرفتم. 1 2 و 3 بافم به این صورت. هنوز کار شل هست، من نیاز دارم یه ذره بیشتر. آره الان خوبه. 1 یه ذره شل شد، 2 و 3. من میتونم به اینجا وصلش کنم، میتونم من به اینجا وصلش کنم دیگه. الان بستگی به خودم داره چی کار میخوام بکنم. میخوام اینجا وصلش کنم. 1 2 و 3. نخم هم دیگه داره تموم میشه. خب من از اینجا رد میشم، اینجا فضا زیاد بود دیگه، من اینجوری دور میزنم، بعد میام وسط هم میبافم. من نمیدونم حالا بقیه چطوری بافتم، ولی فعلا تا این تیکه پشت که جلو که بافتم اینجوری بود، خیلی کار خوب در اومد دیگه. من اگه شما بافت ایرلندی انجام میدین که کار بهتر در میاد، میتونید اونو انجام بدید که خودتون میدونید که هر چقدر بیشتر ببافیم خودمون بیشتر میدونیم باید چی کار کنیم، تجربهش بیشتر میشه تو کار. خب 1 2 3. خب ببینید من اگه دیگه زیادی برم اونجا ده خیلی فضا میشه. الان اینجا فضای اینجا تا اینجا خیلی نیست، من میام وصلش میکنم به همینجا. نخم هم دیگه داره تموم میشه، خیلی نمیرم جلوتر. این مربع رو اگه بتونم با این نخ پر کنم خیلی خوب میشه. خب حالا اینجا وصل کردم، بعد از زیر دوتاش نخ رو رد میکنم. 1 2 و 3. حالا میام اینجا کارو وصل میکنم، از زیر دوتاش نخ رو رد میکنم. 1 2 و 3. میام اینجا از زیر باد بیاریم، این نخه از رو بیاد گره میخوره کارمون، یعنی هم از زیر این نخ هم از زیر اون نخ کار رو رد میکنیم. 2 و 3. میام اینجا خوب در نیومد، ولی خب من چسبید، ولی از زیر دوتاش باد نخ رو رد میکنم که فضا بینشون ایجاد بشه. ببینید اول چسبیده بود ولی فضا دار شد. حالا من دیگه نمیرم اینجا خودم یه دونه چی دارم وصل میکنم به اونایی که بافتم به این صورت و از 3 تاش خارج 3 بار انجام میدم از زیر دوتاش. 2 و 3. خب حالا میتونم برم وصل کنم به اونجا، ولی زیادی بزرگ میشه کار، پس من میام وصلش میکنم به اینجا. وصل میکنم الان 8، ولی وقتی اینجوری به چرخونی کار تمیز در میاد. 2 و 3. ببینید الان درست در اومد. و وصلش میکنم به اینجا، نخم داره تموم میشه. 1 2 و 3. خب اینو میتونم به اینجا وصل کنم، میتونم به اونجا هم وصل کنم، ولی خب نخ من داره تموم میشه. سعی میکنم برم سمت گوشه که این نخ رو هم دیگه قیچیش کنم. 1 2 و 3. الان بیام اینجا آخرین نخ دیگه، اینو با دست انجام میدم. 1 2 و 3. خب حالا نخ رو میذارم داخل سوزن. خب به این صورت. خب اینجا کارو بس کردم با این گره. باز شد. آره الان درست. خب اینو بعدا من اینا رو باید یه جوری تو کار مخفی کنم. خب دوباره از زیر دوتاش کار رو رد میکنم. 1 2 و 3. من اینجا ببینید اینجا رو من دیگه نمیخوام بچرخونم، الان بهتون میگم چرا.
خب اینجا کار که وصل کردم به این، من دیگه اینجا همه این زیگزاگا رو رفتم، همه این زیگزاگا رو یه دور کارو میبرم اینجا. ای وای گره شد، درش بیارم از با حتما از زیر 2 تا نخ رد بشه گره نشه. خب به این صورت. حالا من دیگه الان اینجوری نمیتونم برم دیگه، اینجا کار بافته شده. میخوایم چی کار کنیم؟ اینجا خیلی مهمه. اینجا میرم زیر لایه اینوری، ببینید میام زیر لایه اینوری. خب ببینید اینجوری دوباره یه دونه دیگه میام تا خودمو میرسونم به اینجا. کارو سوزن میزنم به اینجا، چون من اون تیکه رو دیگه پر کردم، دیگه نیازی نیست اونجا بافت انجام بدم که کارم خراب بشه، این کار حالت زنبوری. خب من الان با برم اینجا، از روی این سوزن از روی این رد میکنم تا خودمو میرسونم به اونجا. به این صورت این وارونه کار هست و کار ما مشخص است. خودمو با برسونم به اینجا. خب حالا اینجا که رسیدم، سوزن رو از زیر این نخ و این نخ وارونه میکنم، رد میکنم. ببخشید بابا این همش گیر میکنه تو اینا. 1 و 2 یا 3 بار انجام میدیم، فرقی نمیکنه. حالا 2 تا 3 بارش خیلی فرقی نمیکنه. من 2 بار انجام میدم. خب میرم اینجا، یه جایی 2 بار، یه جایی 1 بار، یه جایی 3 بار، یه جایی هم که چسبیدم به هم اصلا انجام نمیدم. خب کارو میبافم. به اینجا میتونم وصل کنم، به اینجا هم میتونم وصل کنم. الان وصل میکنم به اینجا. خب من رسیدم به اینجا. اینجا هم فضا نیست بینشون. من دیگه همینجور راحت بدون اینکه از زیر اون 2 تا نخ رد کنم، اینجا چسبیده به هم دیگه هستن، همین 7 8 میرم جلو. به این صورت میچسبونمشون به هم دیگه چون فضا ندارن. حالا اونجوری هم ببافیم من مشکلی نیست، بازم میچسبن به هم. ولی خب دیگه وقتی که با این کارم راه میفته نیازی نیست که من اون کار انجام بدم. خب اینجا دیگه یه دونه از زیر این رد میکنم. شما میتونید همه جای کار رو اینجوری 3 تا بچسبونین، همینجور از زیر اون 2 نخ رد بکنین. من دیگه نمیخوام. حالا اینجا دیگه میگم هیچ فضایی که ما نداریم چسبیدن به هم دیگه، من کارو هم چسبیده میبافم. خیلی خوب. دوستان برای اون جایی که بهتون گفتم اون تیکه دور تا دور کار، برای این تیکه از این بالای سرشونه شروع میشه تا اینجا میاد پایین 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 پایین. شما میتونید تا اینجا باشه، میتونید هم ادامهش بدین، پایین کار رو بزنید. من پایین کار رو هم زدم. اگه دوست داشته باشید فقط تا اینجا باشه، پایین کار دیگه فرم خودش رو داشته باشه. حالا من پایین کار رو هم زدم. خب برای بافت این تیکه من این کار رو انجام دادم. اول یه دونه گره میزنم به این صورت، 1 و 2 تا زنجیره زدم. بعد توی زنجیره اول نخ انداختم روی قلاب. تو زنجیره اول قلاب فرو کردم، نخ گرفتم آوردم بیرون. یه نخ رو قلاب از 2 تا خارج میکنیم، یه نخ رو قلاب از 2 تا باقی. این دو تا لایه نخ، یه لایه نخ اینجا میبینیم، یکیش الان یه دونه. خب قلاب فرو میکنیم، نخ میگیریم میاریم بیرون. نخ رو قلاب از 2 تا، نخ رو قلاب از 2 تا دیگه. دوباره نخ رو قلاب، یه لایه اینجا هست، توی این لایه قلاب فرو میکنیم، نخ میاریم بیرون. به این صورت این پای بلندی میزنیم. دوباره اینو به همین اندازه همین جور میبافیم تا به اندازه همون تیکه‌ای که گفتم در بیاد.
و فقط من یه جای کار رو 2 تا زنجیره زدم، الان بهتون نشون میدم. بافت به این صورت هست. خب من اینو همینجوری بافتم، از اون بالای سرشونه گذاشتم تا پایین. این گوشه که رسیدم اینجا 2 تا زنجیره زدم، بعد این تیکه رو هم بافتم. بعد من الان نخ رو قیچی نکردم، میبافم، بعد میرم اینو وصلش میکنم با سنجاق به همون تیکه آماده کرده بودم. حالا بهتون نشون میدم و هر چقدرم کم آورد دوباره با دستم اینجا میبافم، نخ رو قیچی نمی کنم و میبافم تا به اندازه‌ای برسم که باید برسم. خب کارو به همین صورت میبافیم. تو این لایه، تو یکی از اون لایه پای بلندی که میزنیم 1 2 3 4 1 2 3 تو حفره پایینی قلاب اونجا فرو میکنیم. خیلی خب من اینو بافتم و الان میخوام وصلش کنم به این بالا. خب این تیکه رو میذارم چون میخوام پایین کار رو هنو ببافم، چون هنو به اندازه لازم نبافتم. بعد اینجایی که 2 تا زنجیره ایجاد شده 2 تا رو میذارم به سمت بیرون کار اینجا و این کار رو سنجاق میزنم. این کار رو اینجا میارم و دور تا دور کار رو سنجاق میزنم. این باکس خیلی خوبه برای بافت این و آدم کمر در نمیگیره، ولی برای تیکه پشت نمیدونم هنوز باید رو چی اونو ببافم که پهن‌تر هست تا ببینم چیکار. خب به این صورت. خب این کار که من بافتم تا این پایین هست دقیقا. خب من تیکه پایین اینجا که هستم اینجا 2 تا زنجیره میزنم. این 2 تا زنجیره برای گوشه پایین کار هست و بعد از اینکه 2 تا زنجیره زدم دوباره کار رو میبافم به همون صورت که به بلندای پایین کار هم برسم. و همونطور که بهتون گفتم شما اگه دوست داشته باشین این نوار رو پایین کار نمیذارید و کار به صورت پایین کار به اون صورت خواهد بود. همه چی بستگی به شما داره. اگه دوست داشتید میذارین، اگه هم نه که فقط به پایین کار که رسید نخ رو قیچی میکنید. خب بقیه کار رو من سنجاق میزنم. خیلی خب دوستان، همونجور که توی ویدیو بهتونم گفتم من تیکه های جلو رو حالت روی اصلی کار رو بافتم، ولی خب روی واروی کار راحت تر هست. پس شما وقتی که شکلتون رو روی کاغذ پیاده کردین شبیه من، قبل از اینکه سنجاق بزنید اونو وارونش کنید و بعد سنجاق بزنید و شروع کنید به بافتن. و اون گوشه کار هم برای سجاف از جلوی یقه، جلوی سرشونه، چی بهش میگن، جلوی جا دکمه، اون تیکه رو هم با رو حالت وارونه شبیه بقیه کار قرار بدیم. اگه دوست داشتین منو هم لایک و سابسکرایب کنین. خیلی ممنونم. خداحافظ.